سلام هموطنان گرامی، سفر امروزه را شروع میکنم از وارشاوا. چون همیشه در آلمان بودیم، همیشه در آلمان گپ میزدیم، فکر میکردیم که نه فقط هم یک کشور میخوام برای شما نشون بدم. دوستای عزیز، این طور نیست. سفر امروزه ما از آلمان شروع میشه. ویلکام این وارشاوا. دیگه چی بگم، میخوام که امروز یک بگم که 5 قسم برای شما نوار بگیرم، ثبت بکنم که برای همه دوستان نشون بدم که هم ببینن چی گپ خبره در وارشاوا و کمک درباره تاریخی همین کشور و تاریخی همین بگیم که شهر مرکزی لهستان. خوب لهستان به زبان تاجیکی میشه، به زبان روسی و دیگه پولشا میشه. نه که مردم وقتی لهستان میگو بعضیاش نمیفهمن. خوب همی چی را بگیرم که غم میکنم. حاضر میگذاریم اون طرف که میبینین همینجا بگیم که مسجدی مسیحی های خوب یا اینکه معبدش بگیم، مسجدش نگیم، معبد مسیحی هایی که در روسیه زیاد هستن. پراواسلاونیشو میگن، چیشو میگن همونا هستک. خوب در اینجا پراواسلاونی ها و زیاد نیستن. یکون کسم یعنی شاید یکون چیز داشته باشن. این چیزهایی که نگاه میکنین، این جاهایی که هستن ها، این خانه های کلانی که میبینین، در وقتش حکومت شوروی در اینجا اومدگی بود. حکومت شوروی همه مردم از ابس که گرفتگی بود و عسکرای شوروی در همین خانه ها بودن و با بعض نقل ها که همینجا بیرون میشدن و مردم اذیت آزار میکردن. خوب در این جایی که ما هستم نامش دواژ ویلنسکی نام داره. خوب قدر بگیم که مرکز شهر نیست، اما او قدر دورم از شهر نیست، یعنی که در مابین شهر بگیم میشوه. خوب آدمایی که چند سالشی در وارشاوا هستین شاید خوبتر بودین، ما شاید که بعضی چیزا را فراموش کرده باشیم. خوب دوستایی که تا حال آبونه نشدین، خواهش میکنم آبونه بشین. شاید که یگان چیز برای شما نشون بدم. آبونه شین به خاطر چی؟ به خاطر که من هر یک کشوری که دوستای عزیز میرم در اوجا بگیم که خوب دیگه پل استفاده میکنی، دیگر من از شما یگان چیز نمیپرسم که پل بتین یاردم کنین. نه، فقط یگانه خواهش من همیه که همین ویدیوها را به تمام دوستان و نفرانی که یعنی که میخوان تماشا کنن رویش کنین که کمک خبر بگیم که علمشو زیاد شده ای برا. خوب پورا ای پیش میگیرم امی. خب من نمیخواستم راستی معبدی بگیم که مسیحی ها را برای شما نشون بدم، نه که معنای گپ می است که در اینجا در لهستان اصلا بسیاری مردمش کاتولیکن. کاتولیکا چه خیلی بگم یعنی فرقیت دارن با یعنی که فرقیت شده همی است که یعنی ایوا کمک با سختگیرترن و اینجا همین مردم در همینجا تماشا دارن. خوب اینه برای شما نشان میتم. انشالله که با مسجدی که در وارشاوا هست ایران برای شما نوار خواهم گرفت و برای شما نشان خواهم داد. خوب من این ویدیو را دوستای عزیز قسم به قسم میکنم، یا اینکه مثلا سفر به لهستان یعنی پولشا قسم 1 قسم 2 و این ویدیوها را برای شما میگذارم. انشالله خوب این قسم 1 بود، در همه جا این ویدیو را بگیم که بس میکنم و دوستای عزیز انشالله که حاضر با یک قسم دیگه شم برای شما ثبت میکنم، چون زیادی بعد نباشن که با چی نکنین، نگین که ویدیو زیادی بعد ساعت وقت نمیدونم دیگر چیزا میگیره. خوب دیگه فکر نکنم که آدم به این معبد بگیم که پراواسلاونی ها را بیاید. ایوا دامو روسیه خود شو که همش پراواسلاونیان او که گفته که دیندار نیستن. ما در اینجا خوب دوستای عزیز در امان الله باشین، موفق باشین. انشالله که بگیم که قسم دیگه شب با ثبت میکنم و همه خیلی ویدیو را با دوستا با همتون روی کنین. یک بار دیگه میگم که ما در دواژ ویلنسکی هستیم. دواژ ویلنسکی در اینجا مترو داره، مترو هم در اینجا هست. دوستانی که اولین بار وارشاوا میآیند در اینجا یعنی که حاضر من داخلش میشم، انشالله برای شما ثبت میکنم. بگیم که گالریا ویلنسکا هست. گالریا ویلنسکا اینجا دورتر است، یک
خوده در مابین است دیدش نمیشید. خوب حاضی ویدیو را انشالله برای شما میگذارم در یوتیوب و تماشاش بکنین و دوستا روان بکنین و چلیک کلونیت نبجقین. خداحافظ.